افسر پرونده تعریف میکنه اولین چیزی که به چشمشون میخوره وقتی این چمدون رو باز میکنند یک حدقه چشمه در مرکز چمدون و یک پا. شکی نمیمونه که اینها بقایای بدن یک انسانه، اما وحشتناکترین بخش این جسد صورت این زن بود. تمام صورت این زن رو با چسب نواری بسته بودند، مخصوصاً راه‌های تنفسی دور تا دور سر این خانم رو. به هر حال مدل این چسبی که روی صورت زن پیدا می‌کنند چسب عادی نواری امریکایی یا چسب سیاه برق نبوده. یک مدل نوار چسب خاص بوده که روش یک پترن یا نقاشی داشته از صورت دو تا مرد به رنگ‌های سبز و بنفش. در واقع شما تصور کنید که در تمام کشور فقط 850 حلقه از این نوار چسب به فروش رفته بود. سلام به همراهای کانال چای و جنایت، من الی هستم. امروزم براتون یک پرونده جنایی دیگه آوردم. قبل از شروع پرونده لطفاً یک لیوان چای برای خودتون بریزید. بچه‌ها فقط قبل از شروع کردن پرونده ازتون میخوام که لطفاً و حتماً کانال رو سابسکرایب کنید، لایک کنید، کامنت بگذارید و برای دوستاتون که به این ژانر علاقه دارند یا ندارند بفرستید. از پلتفرم‌های شخصی خودتون استفاده کنید، مثل واتساپ، تلگرام یا روی اینستاگرام، فیسبوک، تیک تاک. هر جایی که هستید لطفاً شیر کنید تا کانالمون زودتر بزرگ بشه، چون مثل همیشه الگوریتم یوتیوب داره ما رو شکنجه میده اینجا. خب یه چیز دیگه هم بگم که خنده نداره. ما اینجا این پرونده ها رو باز میکنیم برای یادآوری یاد قربانیان و جلوگیری از تکرار این اتفاقات. خب امروز باید بریم به شمال انگلستان، به یورکشایر شمالی. خب این شهرستان به مناظر بسیار طبیعی سرسبزش، آثار تاریخی دیدنیش معروفه. اما ما امروز نمیخوایم راجع به طبیعت یا آثار باستانی صحبت کنیم. ما امروز میخوایم راجع به یک چمدون عجیب و غریب صحبت کنیم. یک چمدون عجیب و غریب که در یکی از پارک های سرسبز همین یورکشایر شمالی پیدا میشه. در 18 نوامبر سال 2001 هستیم. باید راجع به یک آقای صحبت کنیم به نام لوگان. لوگان هر روز توی این پارک حاشیه شهر پیاده روی میکنه برای نگه داشتن تناسب اندامش. این پیشنهاد دکترشه. اون روز هم لوگان داره در امتداد یک راه روستایی خارج از شهر که از کمبریچارد رو به بزرگراه شماره A64 وصل میکنه پیاده روی میکنه. همینطور که داره پیاده روی میکنه متوجه میشه که توی حالت چاله مانندی کنار خیابون یه جسمی شبیه چمدون گذاشتند. این چمدون یه جوری از دید پوشیده شده، توی یه حالت خندق ماننده و کلی هم برگ و شاخه اطراف این چمدونه و خیلی خوب پوشیده شده. اما چیزی که توجه لوگان رو جلب میکنه این شاخ و برگا و اون چاله کوچولو نیست، بلکه حشرات زیادی که اطراف این چمدون هستند. پر از مگس و حشره دارن دور چمدون میگردن. پس لوگان کنجکاو میشه، نزدیک چمدون میشه. اونجاست که متوجه میشه که حتی یک مایع تهوع‌آوری با رنگ تیره داره از چمدون خارج میشه. آقای لوگان همینطور که بوی مشمئز کننده رو داره توی هوا استشمام میکنه، تصمیم میگیره که یک کار عجیب کنه که چمدون رو بلند کنه. من به شما توصیه نمیکنم که این کار انجام بدید در صورت پیدا کردن یک چمدون این چنینی. پس سعی میکنه، چند بار زور میزنه، اما میبینه که چمدون خیلی سنگینه. نسبت به سایز چمدون که خیلی بزرگ نبوده زیادی سنگینه. پس بالاخره عقل میکنه و با نیروهای پلیس تماس میگیره. افسر پرونده تعریف میکنه اولین چیزی که به چشمشون میخوره وقتی این چمدون رو باز میکنند یک حدقه چشمه در مرکز چمدون و یک پا. و شکی نمیمونه که اینها بقایای بدن یک انسانه. البته بقایا که نه، اون بدن یک بدن کامل بوده که مشخص بوده که به زور توی اون چمدون به اون کوچیکی چپیده شده.
بدن یک بدن زنانه است، متاسفانه برهنه است و فقط لباس زیر نیمتنه بالاش رو به تن داره. پزشکی قانونی با نگاه اول به سطح تجزیه پیشرفته این بدن متوجه میشه که بیش از 2 یا 3 هفته است که این بدن داخل این چمدونه و هیچ کس اون رو پیدا نکرده. حدس بعدیشون این بوده که ضارب این خانوم یا قاتل این خانوم این کار رو کنار جاده یا توی پارک انجام نداده. این خانوم رو در یک مکان دیگه‌ای به قتل رسونده، بدنش رو سلاخی کرده، به تکه‌های کوچیک تقسیم کرده، توی چمدون جا داده و اون رو به این مکان منزوی آورده و رها کرده به هوای اینکه کسی این بدن رو پیدا نمی‌کنه. میشه گفت تا 2-3 هفته هم موفق شده. خب همونطور که میدونید هر چقدر سطح تجزیه یک بدن پیشرفته تر باشه، از اون طرف ردیابی سرنخ‌ها و آنالیز کردن اون بدن هم سخت تره. اون قاتل امیدوار بوده که بدن رو یا پیدا نکنند یا زمانی که پیدا میکنند اونقدر تجزیه شده باشه که دیگه نتونن مدرکی ازش به دست بیارن. بعد از اینکه پزشکی قانونی بدن این زن رو کالبد شکافی میکنه، آقای کریستوفر میلروی یعنی دکتر آسیب شناس پزشکی قانونی متوجه میشه که روی بدن این زن زخم دفاعی وجود نداره. مشخصه که زن هیچ مقاومتی نکرده قبل از قتلش. پس با وجود این که مچ دستهای زن بسته شده بود، فرض رو بر این میگیرند که هیچ مقاومت و مبارزه‌ای صورت نگرفته. مشخص بود که روی بدن این زن خشونت و تجاوز جنسی صورت گرفته، اما وحشتناکترین بخش این جسد صورت این زن بود. چهره این زن رو نتونسته بودند شناسایی بکنند. تمام صورت این زن رو با چسب نواری بسته بودند، مخصوصاً راه‌های تنفسی مثل دهان و بینیش رو با چسب نواری محکم بسته بودند دور تا دور سر این خانم رو. در واقع مرگ این خانم را هم به علت مسدود بودن راه‌های تنفسی و مرگ ناشی از خفگی تشخیص میدن. اما این چسبی که اطراف سر و صورت زن کشیده شده، به گفته پاتولوژیست پرونده سرنخ‌های زیادی راجع به قتل این خانم بهشون میده. مشخص بوده که این نوار چسب با یک قصد و نقشه قبلی دور سر و صورت این زن کشیده شده. به خصوص گفتم روی بینی و دهان این زن و نه روی چشمهاش. اگر یادتون باشه اولین چیزی که توی چمدون دیدند بعد از باز کردنش یک حدقه چشم بوده. از اونجایی که این مرگ یک مرگ تدریجی و آهسته و بسیار دردناک بوده بابت این چسب نواری، کاراگاهان فرض رو بر این میگذارند که قاتل این زن میخواسته این مرگ رو در چشمهای زن ببینه، یعنی لحظه به لحظه تدریجی و آروم، انگار که میخواست از نمایش خودش لذت ببره. به هر حال مدل این چسبی که روی صورت زن پیدا میکنن چسب عادی نواری امریکایی یا چسب سیاه برق نبوده. یک مدل نوار چسب خاص بوده که روش یک پترن، یک الگو یا نقاشی داشته از صورت 2 مرد به رنگ‌های سبز و بنفش. این 2 چهره روی نوار چسب کار 2 هنرمند لندنی بوده به نام آقای گیلبرت و آقای جورج. این چسب فانتزی اونقدر خاص بوده که نمیتونستی هر جایی بخریش. در واقع شما تصور کنید که در تمام کشور فقط 850 حلقه از این نوار چسب به فروش رفته بود. یک چسب نواری بود که منحصراً برای گالری‌های هنری طراحی شده بود. گالری‌هایی مثل لندن، لیورپول، کارناوال. این حقیقت که مسئول قتل میخواسته از یک چسب فانتزی حتما استفاده کنه یا اتفاق این کار رو کرده هنوز به کاراگاهان پوشیده بود و نمیتونستن تشخیص بدن انگیزش دقیقاً چی بوده. بازرسان پرونده اون تکه زمینی که روش چمدون رو پیدا کرده بودند هم بررسی میکنند، خاکش رو، زمینش رو آنالیز میکنند و از طرفی خود چمدون رو مورد بررسی قرار میدن. توی چمدون مذکور فقط چند تا لکه خیلی کوچیک رنگ آبی پیدا میکنند. از طرفی هنوز موفق نشدند که هویت این جسد رو تشخیص بدند. همونطور که گفتم جسدی که اینقدر در مراحل پیشرفته تجزیه است خیلی سخته که بخواید هویتش رو تشخیص بدید. فقط از طریق استخوان‌های این جسد میتونند سن تقریبی مقتول رو حدس بزنند که زنی 20 ساله بوده و از طریق علم مورفولوژی روی جمجمه این جسد، روی فرم و ساختار و حالت جمجمه‌اش بررسی و مطالعه میکنند و متوجه
متوجه میشن که جمجمه میتونه متعلق به یک زن بومی آسیای جنوبی باشه. پلیس ها تصمیم میگیرند که از رسانه ها به نفع خودشون استفاده کنند. شما در نظر بگیرید که قبل از این رسانه ها داشتن قوقا میکردن، یک موجی را افتاده بود، هر کسی داشت از آب گلالود این قضیه چمدون مرموز ماهی میگرفت. پلیس ها تصمیم میگیرند از این موج به نفع خودشون برای تشخیص هویت این قربانی استفاده کنند. پس از طریق رسانه ها یک اعلام عمومی مردمی میکنند، میگن که مقتول یک دختر بین 20 تا 30 ساله با قد 150 سانت حدوداً و اهل آسیاست. اما متاسفانه بعد از این کنفرانس مطبوعاتی هیچ کس جلو نمیاد تا راجع به هویت این زن صحبت بکنه. حتی در پایگاه داده های پلیس هم در لیست افراد گم شده هیچ زنی رو پیدا نمی کنند که مشخصاتش با مقتولشون یکسان باشه. اصلاً به نظر پلیس یورکشایر شمالی می رسید که این زن هرگز وجود خارجی نداشته، نه سرنخی، نه DNA، هیچ اثری. اما در همین حین که پلیس های یورکشایر شمالی دنبال هویت این دختر مرموز بودند، مقام های کره جنوبی در طرف دیگه کره زمین میشه گفت داشتن دنبال هویت یک دختر ناپدید شده 21 ساله کره‌ای میگشتند. والدین دختر گزارش ناپدیدی دخترشون رو به پلیس داده بودند چون هیچ کس اون اواخر ازش هیچ خبری نداشت و موفق نمی‌شدند که باهاش تماس بگیرند. بهتر بگم دخترشون به یک سفر توریستی تک نفره به اروپا رفته بود. پس مقامات یورکشایر شمالی و کره جنوبی هر دو در جستجوی یک نفر هستند، اما از تیم جستجوی کشور دیگه هیچ خبری ندارن. خوشبختانه در حین تحقیقاتی که داشتند روی چمدونی که داخلش بقایای انسان رو پیدا کرده بودند می‌کردند، متوجه میشن که اون چمدون ساخت کشور خودشون نیست و ساخت کره جنوبیه. پس حداقل یک ایده اولیه براشون شکل میگیره و تصمیم میگیرند که با مقامات کره جنوبی یه تماسی بگیرن، یک تیری توی تاریکی بندازن. مقامات کره جنوبی فقط یک کیس ناپدیدی داشتند که با مشخصاتی که پلیس یورکشایر بهشون میداد تقریباً همخونی داشت. برای همین اثر انگشت، DNA و سوابق دندون پزشکی این دختر رو برای نیروهای یورکشایر شمالی میفرستند و بعد از اینکه شواهد و مدارکی که از کره جنوبی به یورکشایر شمالی رسیده بود رو با دختر تطبیق میدند، متوجه میشن که بالاخره یک اسم، یک هویت برای این بدن سلاخی شده پیدا کردند. دختری به نام هیو جونگ جین که ما از این به بعد اون رو جونگ صدا میکنیم. جونگ 21 سال داشت و متولد یک شهر خیلی کوچولو، یک شهرستان کوچولو در نزدیکی منطقه سولگان بود. جونگ برای ادامه تحصیلاتش به اروپا رفته بود، به فرانسه رفته بود و در دانشگاه لیون زبان فرانسه میخوند. در پایان اکتبر سال 2001 تصمیم میگیره که به یه تعطیلات خیلی کوچولو به انگلستان بره. اون میخواست که لندن رو ببینه و با ساکنین کره جنوبی در لندن آشنا بشه که یک جامعه بزرگ دارن. جونگ روز 24 اکتبر سال 2001 که یک روز چهارشنبه بود به لندن میرسه و تصمیم داشت که بعد از 3 روز، یعنی در روز 27 که یک شنبه بود، به کشور خودش یعنی فرانسه برگرده. فقط 2 روز بعد از اینکه به لندن رسیده بود، در 26 اکتبر در سفرش یک اتفاق غیر منتظره میفته. جونگ برای خانواده‌اش یک ایمیل میفرسته و توی ایمیل نوشته بود که از سفرش لذت نمیبره، متاسفانه خیلی بهش خوش نمیگذره، اما خوشبختانه با یک آقایی آشنا شده توی لندن که یک آقای مهربون و جنتلمنه و حتی برای بیشتر شناختن این آقا میخواد بیشتر توی لندن بمونه، سفرش رو کش بده، یک اتاق با این آقا توی لندن بگیره، یعنی توی آپارتمانی که این آقا داره یه اتاق اجاره کنه. بعد از این ایمیل دیگه خانواده جونگ هیچ خبری از دخترشون نداشتند و جونگ که رفته بود به اروپا تحصیل کنه هر شب گزارش روزانش رو برای خانواده‌اش میفرستاد، یعنی باهاشون در تماس بود. مثل رفتار جونگ نبود این قضیه که به خانواده‌اش تماس نمیگرفت و کلاً ناپدید شده بود بعد از ایمیل آخر. قبل از اینکه مقامات انگلستان با مقامات کره جنوبی تماس بگیرند، برادر جونگ خیلی دنبال خواهرش میگشت و روی شبکه‌های اجتماعی خودش کلی پست راجع به خواهرش گذاشته بود و از اون مهمتر روی تمام شبکه‌ها و گروه‌هایی که به جامعه کره‌ای‌های مقیم لندن متصل بودند هم راجع به خواهرش نوشته بود، مخصوصاً اون گروه‌های فیسبوکی که درش کره‌ای‌ها به کره‌ای‌های مقیم لندن اتاق و آپارتمان
آپارتمان و خونه اجاره میدادند، چون خب یک بحث خیلی مرسومیه. هر ملیتی، ایرانی‌ها هم همین جورین، وقتی توی یک کشور دیگه هستن میخوان به هم کمک کنند و مدارک کمتری برای اجاره دادن آپارتمان و خونه و اتاق از هموطنشون میخوان. برای همین خیلی به نظرش منطقی تر بود که جونگ یک اتاق رو توی لندن از یک کره دیگه اجاره کرده باشه، ولی هیچ کدوم از این گروه ها هیچ اطلاعی از خواهرش نداشتند. وقتی پلیس انگلستان با برادر جونگ صحبت میکنه، تصمیم میگیره که یک استراتژی یکسان مثل برادرش رو برای جستجو کردن ضارب یا قاتل خواهرش پیش بگیره. پس شبکه‌های اجتماعی جونگ رو چک می‌کنند. متوجه میشن که جونگ به یک آگهی درخواست خونه جواب داده، یک آگهی کره‌ای. شب آخری که ناپدید بشه در یک آپارتمانی در طبقه آخر خیابان ایگل ساکن بوده. خب از اونجایی که خودتون یک با کاراگاه هستید با این همه پرونده‌های جنایی، میدونید که وقتی یک فردی ناپدید میشه، پلیس ها کارت های اعتباری اون رو چک میکنند تا ببینند آخرین فعالیتاش کجا بوده و کجاها رفته. وقتی کارت اعتباری جونگ رو چک میکنند، متوجه میشند که آخرین بار از کارتش در اول نوامبر در فرانسه استفاده کرده، یعنی کشوری که ساکنش بوده. خب این خیلی خیلی عجیب بوده، چون جونگ در انگلستان کشته شده بود و نمیتونسته توی فرانسه از کارتش استفاده کنه. پزشکی قانونی معتقد بود که جونگ قبل از اول نوامبر کشته شده. به هر حال پلیس ها میرند به خیابان ایگل و آپارتمانی که آخرین بار جونگ درش اقامت داشت رو چک میکنن. متاسفانه آپارتمان جونگ خالی بود، هیچی داخلش نبود، داخل اتاقش. اما یک کنج اتاق متوجه ذرات میکروسکوپی خون میشن و از اون عجیبتر متوجه میشن که همون اواخر اتاق جونگ به رنگ آبی در اومده، یعنی اتاقش رو تازه رنگ کردن. رنگ آبی، دقیقاً همون رنگی که ذراتش رو داخل چمدون جسد جونگ پیدا کرده بودند، همون رنگ بوده. وقتی رگه های خون میکروسکوپی رو توی اتاق آزمایش میکنند، متوجه میشند که مال جونگه، یعنی خون جونگ ریخته شده توی این اتاق، و متوجه یک بوی مشمئز کننده شدید پوسیدگی از داخل کمد میشند. یک کمد فقط توی اتاق بوده. جلوی این کمد روی موکت یک لکه بزرگ تیره قرار داشت که انگار نتونسته بودند پاکش کنند. این لکه بزرگ هم بوی وحشتناک تجزیه میداده. وقتی از اون لکه بزرگ DNA میگیرند، متوجه میشند که DNA روی لکه روبروی کمد با DNA جونگ کاملا یکسانه. پس با توجه به لکه های خون جونگ و رنگ آبی و اون لکه بزرگ با DNA جونگ، متوجه میشند که قاتل اون، هر کسی که بوده، اون رو در آپارتمان خودش به قتل رسونده. بعد از به قتل رسوندنش اون رو برای روزها و هفته ها داخل اون کمد نگهداری کرده. برای همین کمد بوی تجزیه و پوسیدگی شدید میداده. بعد از اون هم اون رو از کمد به چمدون منتقل کرده، از شر جسد راحت شده. اما قبل از اینکه کاراگاهان متوجه بشن که مسئول این جنایت چه کسیه، یک پسری به اداره پلیس تماس میگیره در 8 دسامبر سال 2001 و از مفقود شدن یک دختر دیگه خبر میده. خانومی به نام هی سانگ که ما اون رو سانگ صدا میکنیم. این خانم هم اهل کره جنوبی بوده، از اسمش مشخصه، و در مرکز لندن زندگی میکرده. خانم سانگ 22 سالش بوده و مثل جونگ دانشجو بوده. توی لندن رشته هتلداری میخونده و در بین 17 و 18 نوامبر به یک آپارتمان جدید نقل مکان کرده بوده، یک آپارتمانی در خیابان آگوستا. سانگ این اتاق جدید رو با یکی از دوستاش کرایه کرده بوده تا یکم هزینه‌اش رو پایین بیاره. اینجاست که پلیس ها متوجه یک جزئیات کوچیکی میشن که خیلی هم کوچیک نبوده و تا اون لحظه متوجهش نشده بودند. این حقیقت که کسی که اتاق خیابان آگوستا رو به خانم سانگ و دوستش اجاره داده، با مالک آپارتمان جایی که خون جونگ پیدا شده در واقع یک نفر هستند. آقایی به نام کیم کیو سو، که نمیتونه تصادفی باشه که همه این آدم ها کره‌ای هستند.
مقامات میخواستند با این آقا صحبت کنند چون به هر حال دخیل در یک پرونده قتل و یک پرونده ناپدیدی بوده، اما متوجه میشن که این آقای کیم که از این به بعد کیم صداش میکنیم از کشور خارج شده و معلوم نیست که کجاست. پس شروع میکنند تحقیقات کردن راجع به آقای کیم، سوء سابقش، پیشینش و هر چیزی که میتونسته اونها رو به این آقا نزدیک کنه. در سال 1981 کیم در کره جنوبی متولد میشه. پدر اون میشه گفت عطار بوده، یک فروشنده مواد گیاهی و ادویه‌جات بوده. متاسفانه راجع به کودکی و نوجوانی کیم اطلاعات زیادی در دسترس نیست چون پرونده های کره جنوبی خیلی پرونده های بازی نیستند، اما چیزی که مبرهنه اینه که زمانی که این اتفاقات قتل ها و ناپدیدی ها اتفاق میفته کیم 31 سالشه و در سال 2000 قبل از سال 2000 ازدواج میکنه، طلاق میگیره. بعد از اون تصمیم میگیره که مهاجرت کنه، به انگلستان بره و یک زندگی جدیدی رو برای خودش تشکیل بده. بعضیا میگن که کیم این تصمیم رو گرفته که مهاجرت کنه و کلن از کره بره چون توی فرهنگ جایی که زندگی میکرده، حالا نمیگم کل کره و نمیگم امروزه، اما طلاق گرفتن یا شکست در ازدواج یک ننگ بزرگ بوده و میخواست از همه چیز فرار کنه. برای همین تصمیم میگیره که برای تحصیل در رشته زبان انگلیسی به انگلستان به لندن بره. اما بعد از 1 سال بلافاصله رشته‌اش رو رها میکنه، درسش رو میذاره کنار و تصمیم میگیره که فقط پول داره رو بیزنس کنه. پس 2 آپارتمان رو توی 2 خیابون مختلف اجاره میکنه. یکی آپارتمانی در خیابان آگوستا جایی که خانم سانگ زندگی میکرد و دیگری آپارتمانی در خیابان ایگل جایی که خون جونگ در اون آپارتمان پیدا شده بود. و برای امرار معاش تصمیم میگیره که این آپارتمان ها رو اتاق به اتاق یا کل آپارتمان رو اجاره بده به قیمت بالاتر از چیزی که خودش اجاره کرده بود. مسلماً یه جوری حالت ایر بی ام بی این خونه ها رو اتاق یا کل خونه رو اجاره میداده برای مدت کوتاه، چند ماهه، چند روز و چند هفته‌ای و درآمد خیلی خوبی هم داشته. عمده افرادی که از این آقا اتاق اجاره میکردند مسلماً کره‌ای بودن به همون دلایلی که قبلا براتون گفتم و مشتریاشو هم همین روی سایت های سوشال میدیا روی فیسبوک پیدا میکرده مثل ایر بی ام بی. به نظر میرسه که خود آقای کیم هم در یکی از این 2 آپارتمان جایی که جونگ کشته شد در خیابان ایگل زندگی میکرده تا حواسش هم به آپارتمان باشه. در همون برهه‌ای که جونگ توی آپارتمان ایگل خیابان ایگل کشته میشه، آقای کیم با دوست دخترش که یک دختر ژاپنی بوده به نام ماریکو ایشیمورا زندگی میکرد و با هم رابطه خوبی داشتند. هر کسی که آقای کیم رو میشناخته و ازش سوال میکردند که چه جور آدمی بود، چه خصایلی داشت، اون رو یک آقای مؤدب، دست و دلباز و مهربون توصیف می‌کردند. یه آقایی که همیشه لبخند به لب داشت و جنتلمن بود. شما ایمیلی که جونگ برای خانوادش فرستاد رو یادتونه؟ نوشته بود که با یک آقای خوب جنتلمن آشنا شده و میخواد که باهاش یه اتاق مشترک بگیره، یعنی میخواد توی خونش یه اتاق بگیره. پلیس ها از خانواده جونگ میپرسند که آیا این آقای کیم رو میشناسند چون دخترشون خیلی توی ایمیل ها از این آقا براشون تعریف میکرده و مقامات از جواب خانواده جونگ سورپرایز میشند. این خانواده میگن از زمانی که دخترشون ناپدید شده این آقا هر روز باهاشون در تماس بوده. حالا مشخص نیست که خانواده با این آقا تماس گرفته بوده یا آقای کیم با این خانواده تماس گرفته. کیم به مادر جونگ گفته بود توی همون خونه‌ای زندگی میکنه که جونگ زندگی میکنه، حواسش به جونگ هست، اما آخرین بار اون رو داخل همون آپارتمان خیابان ایگل دیده چون جونگ یک آقای غریبه‌ای رو به خونه آورده، با هم دیت میکردن، قرار میذاشتن و آخرین بار با اون آقا از خونه خارج شده. کیم در ادامه گفته که فقط میدونه که جونگ با این دوست پسر ناشناسش با هم به ایستگاه قطار رفتن و دیگه ازش خبری نداره. اما خانواده جونگ میگفتند که این آقای کیم انقدر آدم مهربون، صمیمی و دلسوزی بوده که حتی یک لحظه هم نمیتونستن بهش شک کنند. کاملا مشخص بوده که برای جونگ خیلی نگرانه. اما همونطور که میدونیم نه تنها خون جونگ رو در یکی از آپارتمان هایی که این آقا اجاره میداده پیدا کردند و رنگ آبی، همون رنگ آبیه که داخل چمدون جسد جونگه، بلکه یک دختر دیگه یعنی خانم سانگ در یک آپارتمان دیگه این آقا هم ناپدید شده. پس پلیس ها فکر میکنند که این آقای کیم میتونه مظنون شماره 1 باشه. پس تصمیم میگیرند که دوست دختر این آقا رو، یعنی همون دختر خانم ژاپنی رو ردیابی بکنن تا به آقای کیم برسن.
هدف کارآگاهان از پیدا کردن ماریکو نه تنها پیدا کردن آقای کیم بوده، بلکه امیدوار بودند که خبری از خانم سانگ هم داشته باشه. پس پلیس ها به آپارتمان خانم ماریکو میرند که حالا دیگه تنها زندگی میکرده و با آقای کیم نبود. آقای کیم ناپدید شده و در آپارتمان خانم ماریکو توی یک قفسه یک حلقه نوار چسب پیدا میکنند با طرح همون نوار چسب خاص نقاشی شده ای که روی صورت خانم جونگ نوار پیچ شده بود. پس مقامات یکم روی خانم ماریکو شک میکنند. ماریکو به مقامات میگه که توی زندگیش اصلا از این نوار چسب استفاده نکرده. این خانم که نقاشی هم میکرده میگه توی یکی از گالری هنری که میرفته این نوار چسب رو بهش هدیه دادند و مطمئن بوده که دوست پسرش از این نوار استفاده کرده. خیلی هم چهره صادقانه و نگرانی به خودش میگیره، چهره معصومانه‌ای. پلیس ها سعی میکنند که حرفش رو باور کنند. مقامات تصمیم میگیرند که کارت اعتباری خانم سانگ رو چک بکنند. با این که مطمئن بودند که قاتل خانم جونگ سعی میکنه که تحقیقات رو با این استفاده عجیب و غریب از کارت های اعتباری به بیراهه بکشونه. مثلا رفته مستقیما فرانسه از جایی که بوده، اونجا از کارت در 1 نوامبر استفاده کرده پلیس ها رو قانع بکنه که جونگ نمرده و به کشور خودش برگشته و اینجوری توجه ها رو از محل زندگیش، آپارتمانهاش و اون کشور کلاً برداره. یه دلیل دیگه این که آقای کیم تا خرخره زیر قرض و بدهی بوده و ساده بگم نیاز داشته که از این کارت های اعتباری استفاده بکنه چون پولی نداشته. با دیدن فعالیت های کارت اعتباری خانم سانگ متوجه میشن که آخرین بار از این کارت در یک دستگاه ATM در نزدیکی محل زندگی خودشون پول برداشت شده. این دستگاه ATM نزدیک یک آژانس مسافرتیه، یک آژانس هوایی. پس پلیس ها به این آژانس هوایی میرن، دیگه داشتن به هر چیزی که میشده چنگ مینداختن برای پیدا کردن آقای کیم و از مسئول این آژانس هوایی میپرسند که آیا کسی در هفته‌های اخیر بلیتی با اسم خانم سانگ یا آقای کیم خریداری کرده یا نه. اینجا کارآگاهان متوجه میشن که آقای کیم یک بلیت از همین آژانس هواپیمایی خریده در 13 نوامبر، یعنی فقط چند روز بعد از ناپدیدی خانم سانگ. میدونم خیلی عجیب به نظر میاد، اما با تمام این مدارکی که داشتند نمیتونستند که حکم بازداشت بین المللی برای دستگیریش صادر کنند. خون و DNA جونگ در آپارتمانی که این آقا اجاره میداده پیدا شده، ولی مدرک معتبری نبوده، چون به هر حال آقای کیم مالک اون آپارتمان نبوده، فقط اجاره میداده اون آپارتمان رو، یک واسطه بوده. متوجه میشن که آقای کیم بلیتی به مقصد کانادا خریده و از اونجایی که هیچ پولی نداشته گهگداری از کارت اعتباری دخترها استفاده میکرده. پس تمام فعالیت‌های این کارت‌های اعتباری رو زیر نظر میگیرند و امیدوار بودند که یک روزی این فعالیت‌ها اونها رو نه به آقای کیم که حتی به جای خانم سانگ برسونه. همونجور که منتظر بودند که آقای کیم یک کار اشتباهی انجام بده، از طریق کارت اعتباری دخترها متوجه میشن که قبل از رفتن این آقا یک ماشین از یک آژانسی که ماشین کرایه میداده گرفته، با کارت یکی از دخترها به اون آژانس میرن تا ببینن کدوم ماشین در کرایه آقای کیم بوده. وقتی صندوق عقب ماشینی که آخرین بار آقای کیم اجاره کرده بود رو چک میکنند، متوجه ذرات میکروسکوپی خون جونگ در صندوق عقب هم میشن. همچنین یک سری ماده‌ای که از چمدون ترشح میکرده و روی موکت اتاق، همون جایی که چمدون رو پیدا کرده بودند بین علف‌ها هم بوده، داخل صندوق عقب ماشین هم بوده. چمدون رو با این ماشین جابجا کرده و به پارک خارج شهر برده. حالا شما تصور کنید این آقای کیم انقدر آدم خود بزرگبین و متکبریه که فکر میکرده که هیچ کس از نقشش سر در نمیاره و یک حرکت عجیب میزنه تو این پرونده. همین بین با کارت اعتباری یکی از دخترها یک بلیت میخره و از کانادا به انگلستان برمیگرده، یعنی توی همون هاگیر واگیر برمیگرده جایی که بوده. خب وقتی پرواز آقای کیم میشینه، سریعا مقامات
یورکشایر شمالی مطلع میشن. اون به یک کافه‌ای به آکسفورد میره و همونجا توی همون کافه، همونجور که خیلی ریلکس توی کافه نشسته بوده، مقامات میریزن و دستگیرش میکنن. خب مسلماً کیم هیچی رو گردن نمیگیره، هیچ نمیدونه که جونگ کجاست، هیچ کاری باهاش نکرده و سانگ هم هیچ خبری نداره. مقامات مطمئن هستند که خانم سانگ متاسفانه به دست آقای کیم کشته شده، چون کارت اعتباریش هم دستش بوده. اما دوست داشتند که خانم سانگ رو به هر حال پیدا کنند، اما این آقا هیچ همکاری نمی‌کرد و هیچ اعترافی نمی‌کرده. مقامات حداقل می‌خواستند جسد خانم سانگ رو پیدا کنند، اما این امر تا مارس سال 2002 میسر نمیشه. یعنی پیدا کردن جسد هم بی نهایت وحشتناکه، دقیقاً عین فیلم‌های دارک و ترسناک. یک کارگری داشته توی مارس سال 2002 توی یکی از آپارتمان هایی که آقای کیم اجاره میداده حدس بزنید. آپارتمان خیابون آگوستان، جایی که خانم سانگ زندگی میکرده، کار میکرده توی دستشویی. همونجور که داشته توی حموم دستشویی کار میکرده، متوجه یک بوی وحشتناک و مشمئز کننده از توی یکی از دیوارها میشه. بو خیلی قوی بوده، کارگر رو به سمت اون دیوار میکشه، اونم چون در حال کار بوده و به هر حال داشته لوله تعمیر میکرده، یه تیکه کوچیک از دیوار همون راهرو که بوی وحشتناک میداده رو میکنه. اما کندن همون تیکه کوچولو از دیوار همانا و خارج شدن هزاران حشره و مگس و بوی بدتر همان، یعنی از همون سوراخی که ایجاد کرده بوده کلی حشره میزنه بیرون. اینجاست که کارگر وحشت میکنه و تصمیم میگیره که با پلیس تماس بگیره، چون با اون همه حشره وحشتناک و رنگارنگ از گونه های مختلف نمیتونسته قضیه یک حیوانی، موش مرده چیزی باشه و قضیه به نظرش خیلی گنده تر از این حرفا بوده. مقامات به صحنه میرسند، همون دیوار رو میکنند، اما سورپرایز، هیچ چیزی توی اون دیوار نبوده. پس تصمیم میگیرند که رد حشرات رو دنبال کنند تا ببینند منشأشون از کجاست. به نظر میرسیده که مگس‌ها و حشرات دارن از زیر کاشی‌های حموم دستشویی میان، اما زیر کاشی‌ها هیچ چیزی نبوده. با خودشون فکر میکنند شاید منشأ این حشرات یک اتاقک خالی، یک فضای خالی مخفی زیر کف حموم دستشوییه. پس نقشه منزل رو از مالک اصلی خونه میگیرند و وقتی داشتن نقشه معماری اولیه خونه رو چک میکردند، متوجه میشند که یک فضای خیلی کوچولو، کوچیک اندازه یک کمد زیر حموم دستشویی بوده که الان سال هاست مهر و موم شده و ازش استفاده نمیشه. یعنی یه جوری مثل کمد دیواری، یک فضایی بوده، توی دیوار نبوده، توی کف زمین بوده. و وقتی که این مهر و موم رو باز میکنند و میکنند و داخل میشند، با وحشت جسد خانم سانگ رو پیدا میکنند. خانم سانگ هم دست و پاهاش کاملا بسته است، سر و صورتش با یک نوارچسب این بار معمولی پیچیده شده. این نوارچسب هم همون جوری بسته شده که روی جونگ انجام داده بودند. تمام راه‌های تنفسی، دهان و بینی بسته شده بود با نوارچسب و فقط چشم‌ها بیرون بوده. شرایط جسد دقیقاً با شرایط جسد جونگ یکسان بوده، اما سطح تجزیه جسد جونگ انقدر زیاد بوده که واقعاً نمیتونستند زمان مرگش رو تخمین بزنند. پس به طور وحشتناکی تصمیم میگیرند که از روی چرخه عمر مگس ها این زمان رو تخمین بزنند. ببخشید بابت این ادبیات و این کلمه، اما مگس ها به لاشه، به گوشت فاسد علاقه زیادی دارند. پس بلافاصله روش میشینند و یک فرایندی رو، یک چرخه زندگی رو آغاز میکنند. یعنی در علم پزشکی قانونی واقعا یک دسته‌ای وجود داره که چرخه زندگی این حشرات رو چک میکنند، راجبش مطالعه میکنند که میتونند زمان حدودی مرگ اجساد بیش از حد تجزیه شده رو تخمین بزنند. این تخمین زدن به نوع گونه مگس‌های حاضر در صحنه جرم، مدت زمان چرخه زندگی اونها بستگی داره و اینطوری حشره شناسان قانونی میتونن زمان تقریبی مرگ رو پیدا کنند. نسبت به مگس‌های روی گوشت بدن تجزیه شده سانگ میتونن زمان مرگ رو تقریبی بین 3 تا 13 نوامبر سال 2002
تخمین بزنند. یعنی زمانی که گزارش ناپدیدیش رو 8 نوامبر به اداره پلیس رسونده بودند و روز 13 نوامبر هم آقای کیم به کانادا فرار کرده بود. پس کاراگاهان در این مرحله موفق شدند که بالاخره تمام قطعات این پازل عجیب غریب رو کنار هم بگذارند و تمام وقایعی که برای این 2 دختر اتفاق افتاده بود رو هم بازسازی کنند. حالا من فرضی پلیس ها رو این بازسازی ها رو براتون تعریف میکنم راجع به هر 2 خانم. به نظر بازرسان خانم جونگ در روز 26 اکتبر، یک روز جمعه در سال 2001، زمانی به قتل میرسه که هر 2 در خونه در خیابون ایگل در آپارتمان تنها بودند. بعد از اینکه آقای کیم خانم جونگ رو به طور تدریجی و دردناک و آهسته با خفگی به قتل میرسونه و به جسد اون تعرض جنسی میکنه، چون اگر یادتون باشه روی بدنش هیچ زخم دفاعی نبود. بعد از اون جسدش رو سلاخی میکنه در حموم خونه، در یک چمدون جا میده، اون چمدون رو داخل کمد لباسهای خودش میگذاره، جایی که اون لکه بزرگ جلوی موکتش ایجاد شده بود. بعد از 5 روز زمانی که میبینه افراد دیگه‌ای که توی اتاقهای دیگه‌ای خونه زندگی میکنند اجاره کردند، حتی برای مدت کوتاه، جونگ رو میشناختند و دارن مشکوک میشن. همش ازش میپرسند که از جونگ خبر داره، چرا برنگشت. برای اونها یک داستانی سرهم میکنه، میگه که جونگ با من تصفیه کرد اتاقش رو و یک روز بی مقدمه تصمیم گرفت که به فرانسه برگرده و خود منم تا ایستگاه قطار همراهیش کردم. یعنی تقریبا همون ورژنی رو تعریف میکنه که برای خانواده جونگ هم تعریف کرده بود، فقط اونجا گفته بود که جونگ با یک آقای ناشناسی به ایستگاه قطار رفته. اینجا به بقیه همخونه‌ها میگه که خودش شخصا جونگ رو به سلامت به ایستگاه قطار رسونده و جونگ رفته کشورش. در 30 اکتبر سال 2001 قبل از اینکه بقیه توی خونه متوجه بوی بدن جونگ بشن که در حال تجزیه بوده توی اون کمد، تصمیم میگیره که از شر بدن خلاص بشه. با کارت اعتباری جونگ که به طرز عجیبی رمزش رو داشته، به نظر میرسه که قبل از کشتن جونگ مجبورش کرده که رمز کارت اعتباریش رو بهش بده. یه دونه ماشین اجاره میکنه و با ماشین به خارج شهر میره. همونجور که جسد داخل چمدون داخل صندوق عقب اون ماشین بوده، حدود 4 یا 5 مایل رانندگی میکنه. تمام مدت جنگون پشت بوده. به یه شهر شمالی میره، یکم از لندن دورتر میشه و زمانی که به جاده روستایی خارج از شهر میرسه، چمدون رو همونجا رها میکنه. یک گودال کم عمق میکنه و اون رو کنار خیابون میندازه. به نظر می رسیده که 2 روز بعد از اینکه چمدون رو توی اون محل انداخته، یعنی در 2 نوامبر، یک نفر اون چمدون رو دیده، یعنی توجه مردم محلی رو جلب کرده. اما خب به نظرشون خیلی چیز عجیبی نبوده و با مقامات تماس نگرفتند تا زمانی که آقای لوگان بعد از 2 هفته چمدون رو پیدا میکنه. در عوض قربانی دوم یعنی خانم سانگ در بین 17 و 18 نوامبر در سال 2001 به اون یکی آپارتمان آقای سانگ یعنی در خیابون آگوستا نقل مکان میکنه. بعد از اینکه کیم جونگ رو به قتل رسونده، محل زندگیش رو عوض کرده، اتاق رو رنگ زده، رنگ آبی زده و رفته توی اون یکی آپارتمان زندگی کنه. آقای کیم و خانم سانگ یک مدت توی یک جا با هم زندگی می‌کردند. در 7 دسامبر آقای کیم و خانم سانگ آخرین بار توی خونه با هم نهار خوردند و اون آخرین باری بود که کسی خانم سانگ رو زنده دیده بود. خب مشخص نیست که کجای اون خونه به سانگ حمله شده و به قتل رسیده، اما روش قتل علنا با روش قتل جونگ یکسانه. همچنان با یک نوار چسب سرش رو بسته، چشمهاش رو بیرون گذاشته تا بتونه زجر کشیدنش رو ببینه قبل از مرگ. بعد از مرگ اون هم بهش تعرض جنسی کرده، اون رو داخل یک پتوی قهوه‌ای رنگ پیچیده، داخل اون محفظه‌ای که در کنار دستشویی قرار داشته انداخته و در اون رو با آجر مهر و موم کرده. اگر یادتون باشه خانم سانگ رشته هتلداری میخوند. به بقیه مستاجرا که دنبال خانم سانگ بودند گفته به طور غیر منتظره خانم سانگ یک کار دیگه توی یک هتل دیگه پیدا کرده و این هتل جدید علاوه بر کار بهش یک اتاق هم داده، برای همین دیگه از خونه ما رفته. با وجود اینکه در هر دوی این قتل‌ها خشونت زیادی اعمال شده بود، اما روی بدن هیچ کدوم از اونها هیچ زخم دفاعی نبود. فکر می‌کردن اگر باش همکاری کنند و خیلی تقلا نکنند شاید جونشون رو نگیره.
به هر حال محاکمه آقای کیم با تعداد زیادی مدارک علیهش در لندن انجام میشه، مثل رنگ آبی داخل چمدون، خون جونگ در یکی از آپارتمانهاش و خود جسد خانم سانگ در اون یکی آپارتمانش. یعنی مدرک از این بزرگتر که یک جسد توی حموم خونه این آقا پیدا کردند. اما وکلای آقای کیم تلاش میکردند که تمام این اتفاقات وحشتناک رو یک اتفاق تصادفی جلوه بدن. یاد حرف آگاتا کریستی افتادم که خیلی کتاباشو دوست دارم. میگه یک تصادف یک تصادفه، دو تصادف یک سرنخه، 3 تا تصادف همه چیز رو اثبات میکنه. مسلماً دفاع آقای کیم هیچ کس رو متقاعد نکرد، ولی در روز دوم دادگاه خود آقای کیم که تمام مدت ادعای بیگناهی میکرد، میگفت هیچ کاری نکرده، حرفش رو عوض میکنه. برای فقط یکی از قتل‌ها میگه که من جونگ رو کشتم ولی با سونگ کاری نداشتم، نمیدونم چی شده. یعنی خیلی دوست دارم بدونم توی سر این آدم چی میگذره، ما رو چی فرض کرده؟ میگه یکی رو کشتم یکی رو کار نداشتم. اما در 25 مارس سال 2003 بالاخره اون رو محاکمه میکنند، گناهکار میشناسنش، گناهکار قتل درجه اول برای هر 2 قتل، بهش حبس ابد میدند با امکان درخواست آزادی مشروط بعد از 25 سال. اما من فکر میکنم که با درخواست آزادی مشروطش موافقت نشه، برای اینکه قاضی دادگاه اون زمان آقای جرمی رابرتس برای آقای کیم نوشته جان 2 تا دختر بیگناه رو که به اون اعتماد کامل داشتند رو گرفته، اون هم به شیوهی دردناک، عذاب‌آور و تدریجی. من معتقدم که تو یک خطر واقعی برای جامعه هستی و جنایات تو بسیار شیطانی تر از چیزی هستند که به نظر میرسند. افسر مسئول هر 2 قتل برای خانم سانگ و خانم جونگ معتقده که آقای کیم در فاصله زمانی اینقدر کوتاه 2 تا قتل اینقدر شبیه هم و یکسان رو انجام داده. کیه که به ما بگه که آقای کیم قتل‌های دیگه‌ای در مدت زمان کوتاه انجام نداده باشه؟ مخصوصا اینکه آقای کیم همیشه بین فرانسه، کانادا، انگلستان در حال رفت آمد بوده. کی میگه که توی این کشورها جرمی و قتلی مرتکب نشده؟ آقای کیم یک قاتل سریالی بیرحمه که در دوران دادگاه در حین حکمش هیچ احساسی نشون نداد و حتی داشت وانمود میکرد که انگار دادگاه خودش نیست. وکلای اون بارها و بارها درخواست دادگاه تجدید نظر دادند، چندین بار درخواست آزادی پیش از موعد دادند، اما خوشبختانه هیچ کدوم از اونها پذیرفته نشد. 4 سال بعد از حکم کیم، یعنی در 19 مارس سال 2007، کیم بالاخره اظهاراتی رو از طریق وکلاش به بیرون درس داده. بالاخره 2 کلام حرف زده بود. نوشته بود زمانی که جنایت قتل جونگ رو انجام داده، دوره سختی توی زندگیش بوده و به طور مرتب حشیش و اکستازی مصرف می‌کرده. اما اصرار کرده بود که هیچ تعرضی به بدن جونگ نکرده و حتی گفته بود زمانی که داشته مواد مصرف می‌کرده، جونگ هم با اون مصرف می‌کرده و حتی قتلش بابت این اتفاق افتاده که جونگ تحت تاثیر مواد رفتار عجیب و غریب انجام میداده و آقای کیم میخواسته مهارش کنه. یعنی میگه جونگ انقدر داشته حرکات خطرناک انجام میداده که من میخواستم دستاشو بگیرم، زیاد محکم فشارش دادم، زیادی محکم مهارش کردم و باعث قتل اتفاقی شده. خیلی هم باورپذیر میدونی؟ و اعتراف میکنه در زمانی که فرانسه بوده یک کارت پستال برای یکی از دوستان جونگ در فرانسه نوشته تا این توهم رو ایجاد کنه که جونگ هنوز زنده است. اما در رابطه با خانم سانگ هنوز هم هیچ اعترافی نمیکنه و کلاً گردن نمیگیره. یعنی حتی نمیخواسته این آرامش رو به خانواده سانگ بده که بهشون بگه دقیقاً چه اتفاقی افتاده. و نامه قشنگش هم با این مطلب که خیلی از روشی که رسانه‌ها باش برخورد کردن و حرفایی که پشت سرش زدن ناراحته تموم کرده. در حال حاضرم آقای کیم توی زندان میمونه و در سال 2028 بعد از 25 سال میتونه درخواست آزادی مشروط بده که امیدوارم قبول نشه. خانواده سانگ بعد از این محاکمه با رسانه‌ها هیچ صحبتی نکردند، اما برادر جونگ، همون برادری که دنبال خواهرش میگشت میشه، با رسانه‌ها حرف زده و گفته همین که بیشتر زمان میگذره هر آنچه که از خواهرم به یاد دارم رو کم کم دارم از یاد میبرم، داره خاطرش محو میشه و این چیزیه که من رو بیش از هر چیز ناراحت میکنه.
این پرونده خیلی عجیبه، برای اینکه هیچ وقت انگیزه اصلی قاتل مشخص نشد. تا اونجایی که من خوندم گفتند که هیچ وقت ارزیابی پزشکی و روانی روی آقای کیم انجام نشده. اما به نظر من تمام این خشونت عریان و رفتار سادیستیکی که انجام داده فقط و فقط از یک آدم دیوانه و روانی برمیاد. اما خیلی به نظر من جالب میشد اگر واقعا میفهمیدیم که انگیزش چیه و توی اون سرش چی میگذشته. اگر شما اطلاعاتی راجع به این پرونده دارید لطفاً برای من بنویسید. امیدوارم چایتون رو خورده باشید. من چایم یه ذره مونده. حتما کانال رو لایک کنید، کامنت بذارید، کامنت انگلیسی بذارید، سابسکرایباتون رو چک بکنید که نپریده باشه، زنگوله رو فشار بدید، برای دوستاتون هم شیر کنید، از پلتفرماتون استفاده کنید، هشتگ بزنید. خلاص هر کاری که از دستتون برمیاد برای حمایت کانال الی انجام بدید لطفاً. خیلی خیلی دوستتون دارم. توی قلبم هستید. بوس. بای.